آریانا افغانستان یگانه شبکه تلویزیونی ملی افغانها در خارج از کشور. توانا بود ارکی دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود. دلایی او بخون که خدای پنامه گران و قدرمن دوستان سلام علیکم هیله چی روح خوشحال هوارامسی او دن رزیده پوهنه رناده به اخبارونه دیر خیر اغلاست زی مریم اسماعیل ارسلایم او دا اخبارونه تاسته دی آریانا افغانستان دی نریواله شبکه خبرنده کم خدای دکری چه دن رزیده پوهنه رناده اخبارونه دی تاسو سپور او استفاده ورسیگی بینندگان عزیز و ارجمند برنامه دانش روشنایی است. بارزوی صحت و سلامت شما برنامه امروز آغاز می کنیم. امیدوارم شاد و صحتمند باشین و در هر گوشه و کنار جهان که هستین با عزیزانتان هفته خوش و پرثمره را سپری کرده باشین. باز هم خوشحال هستم که در برابر شما عزیزان قرار دارم و برنامه امروز ما یک برنامه بسیار مهم و خوبی برای جوانای ماست، برای جوانایی که به تحصیلات عالی علاقه و اشتیاق دارن و علاقمند دریافت یک اسکالرشیپ بسیار خوب باشن. این برنامه برای شما یک برنامه بسیار خوب است و امیدوارم که در صفحه فیسبوکتان هم برنامه را شریک بسازین. ما البته برنامه فیسبوک لایف هم است. دوستای عزیزی که برنامه را عالی میبینن لطفاً برنامه را شما هم شریک بسازین. متاسفانه که تا به حال ما خودم نتونستیم شریک بسازم برنامه را به خاطر که دفعتاً که شروع میشه مشکل است. خب به هر حال در این حال به اصطلاح چون امروز میمونان ما جوانایی هستند که یک سه جوان هستند که یک دو نفرشان شاید آرامتر باشند که به زبان انگلیسی صحبت کنند و ما هم به اصطلاح بگم که I'm multitasking که امیال برای شما هم صحبت میکنم و هم کوشش میکنم که برنامه را با صفحات مختلف شریک بسازم که تا باشه هموطنان عزیز ما مستفید شوند. و شما دوستای عزیز اگر لطف کنین که هم برنامه را شریک بسازین با عزیزانتان خوشحال میشم از بیشتر بسیار زیاد. خب دوستای عزیز البته برنامه ما میهمانان عزیز ما از افغان امریکن کمیونیتی ارگانیزیشن هستند که یک وقتی به نام افغان امریکن کانفرنس شاید به نامشان آشنایی داشته باشین ولی نام خود البته وسیع‌تر ساختن پروگرام عالی به نام افغان امریکن کانفرنس معذرت میخوام افغان امریکن کمیونیتی ارگانیزیشن اینا فعالیت دارن و جوانای عزیز ما که با پوانتون‌های مختلف هستند به سراسر جهان سراسر ایالات متحده امریکا اینا با هم یک جا کار میکنن ولی ما در موردشان نمیخوایم چیز معلومات نامکمل بدم. باز وقتی که خودشان به روی پرده تلویزیون آمدن خودشان صحبت میکنن. ولی قبل از اینکه با مهمانای خود صحبت کنیم یک اعلان هم دارم دوستای عزیز و ارجمند که او است که قسمی که بیننده های عزیزی که همیشه با ما هستن و برنامه رو میبینن سالانه در این وقت سال اکثرا ما جوانانی که از پوانتون ها و یونیورسیتی های مختلف در سراسر ایالات متحده امریکا و ممالک دیگه خارج از اروپا، استرالیا، کانادا از هر جایی که باشن جوانایی که و نه تنها جوانا باید جوانا نگویم هم وطنای ما به خاطر که بعضی ها بعد از اینکه فرزندانشان بزرگ میشن و یا از اینکه از نگاه مالی به پای خود استاده میشن بعدن با تعلیمات عالی آغاز میکنن
هموطن ما که درجات عالی از کمترینش بچلر دیگری باید باشه، بچلر آف آرت یا بچلر آف ساینس، ماستری، پی اچ دی و فلوشپ و هر چیزی که از مافوق پی اچ دی درجات عالی که است حتما میتونین که برای ما با تماس شین. لطفاً چیزی که من ضرورت دارم یکی و دو عکس فارغ التحصیلیتانه، graduation picture، تاریخ graduation date، نام پوانتون یا یونیورسیتی که which university و date of graduation و همچنان پلان‌های آینده که با او درجه علمی شما چی استفاده میکنین و یا یکی مثلا یک کسی که بچلر دیگری خود تمام کردن و راستن دفتر میخواین که با پروگرام ماستری اپلای کردن و جای میرن، اون معلومات ها را هم در اختیار ما بدین. و این یک برنامه است که تجلیل از هموطنان موفق ما در سراسر جهان، یک برنامه است که همیشه یک استقبال بسیار خوب از این برنامه به عمل می آید، ولی متاسفانه چون هموطنان ما حالا تلویزیون های افغانی را قدر نمی بینن و مصروف سریال های ترکی هستند با تاسف، و بعد از که به فیسبوک می بینن که یک کسی برنامه را شیر کرده و شریک ساختن و می بینن که از جوانای عزیز تجلیل شده، بعداً با ما ایمیل میکنن و یا پیام میفرستن و میگن که ما هم فرزندان داریم، عزیزان داریم و یا که دوستایی داریم که گریجویت شدن و از اونها یادآوری نکردیم. و البته او تقصیر از من نیست، چون معلوماتی که به دست من میرسه ما اونمو کسایی است که از اونها یادآوری میکنم. پس اگر شما یک لطف کنین و همکاری کنین و شما خودتان بر ما همین معلومات از هر کسی که میشناسین، یا وقت که من امروز البته شاید در صفحه فیسبوک خود هم اعلان پخش کنم، اگر شما دوستایتان تگ کنین که اونا هم ببینن و ایمیل من روی صفحه تلویزیون است mirsala@gmail.com، شما میتونین که بر ما ایمیل کنین معلومات. من بسیار خوشحال میشم که از همه هموطنای عزیز ما که زحمت کشیدن خود به یک جای رساندن از اونا تجلیل به عمل بیاریم و این البته مایه خوشی و مسرت همه هموطنان عزیز ما می باشه که ببینه با تمام نابسامانی هایی که در دنیا است، مخصوصا در داخل کشور ما، با تمام مشکلاتی که است، بعضی اوقات خوب است که ما چیزای مثبت خوب تجلیل کنیم و یادآور شویم از کارهای خوب و مثبت هموطنان عزیز و گناهان. خب دوستای عزیز، آل میریم به پای صحبت با سه مهمان عزیز و ارجمند که دکتر سبرینا جان، عباد جان و یما جان که من زیاد برش در موردشان صحبت نمی کنم، ولی خودشانم میخوایم که خود بر ما معرفی کنن و در موردش خود معلومات های لازمه را بر ما بدن. خوشحال میشیم. حالا میپوندیم با مهمانان عزیز خود و تا وقتی که البته همکار عزیز شما مو ویدیو را بخیالم که فراموش کنید در آغاز بانین، اگر لطف کنین امور امیال بگذارین که اعلان میتونین امرای موزیکش باشه چون صحبت ما تمام شد و بدون از او البته بانین فرق نمی کنه که کسایی که مثل ما یک ذره به اصطلاح اوشپرک هستن و ایدیدی دارن، یک ذره اوش خود بگیرن. خب یک ویدیو کلیپ کوتاهی هم در مورد چی است اسکالرشیپی که اینا در موردش صحبت میکنن سالانه، البته افغان امریکن کالج کمیونیتی ارگانیزیشن، بخشین افغان امریکن کمیونیتی ارگانیزیشن سالانه یک اسکالرشیپ فوق العاده خوب دارن که ددلاین اپلیکیشن قسمی که میبینین 30 جون امی سال است که امروز 13 جون است که 17 روز دیگه دارین به ساعت 11:59 وقت کالیفرنیا پاسیفیک استاندارد تایم است که امیدوارستم که
شما کسایی که علاقه دارن به این اپلیکیشن به این اسکالرشپ اپلای کنن و بازم کار عزیز در آخر برنامه هم لطف کنین نشان بدین. خب دوست عزیز ای شما و ای هم میمونای عزیز ما یما جان سلام خوش آمدین. سبرینا جان خب چی جان همکار عزیز 4 میمان داریم یا 3 میمان؟ اوکی خب یما جان حالا که شما را فول اسکرین یا هاف اسکرین دارین اگر لطف کنین خود معرفی کنین give me a detailed introduction about yourselves. So about yourself please یما جان. و دوستای عزیز قسمی که میدونین این جوانای ما فکر میکنم همشان به ایالات متحده امریکا تولد شدن و همه ما شما فرزندان ما که اینجا تولد شدن مکس البته دری صحبت میکنن اما کانورسیشنال دری صحبت میکنن. شاید قسمی که به تلویزیون بخواهند که در مورد یک موضوع معلومات اما جانبه و دلیل بتن برایشان مشکل شاید باشه که به انگلیسی صحبت کنن و ما همیشه جوانا را به خاطر که نمیخوایم که دل سرد بسازیمشان و کدام کامنتی کنیم که چرا انگلیسی صحبت میکنن چون با ایس میزبان برنامه و یک برنامه ساز ما ای اجازه را همیشه برای جوانای عزیز ما میتم که با هر زبانی که اینا آرام هستن چون اینا یک اما نمونه ها و رول مدل های بسیار خوبی برای دیگه جوان هستن به هر زبانی که اینا آرام هستن میتونن که صحبت کنن و فکر میکنم عباد جان بدری صحبت خواد کرد یما جان شاید که مکس صحبت کنن و سبرینا جان هم شاید با هر قسمی که آرام هستن ما با مقسم خوش دارم که مهمونای ما صحبت کنن. یما جان عزیز بفرمایین please give us a detailed introduction about yourself. سلام مریم جان اتهامات با شما و دستای زندگی آریانا تیوی افغانستان بسیار خوش هستم که امروز اینجا هستم. اسم من یما امین است و پیش از که بگم جواب بدم معذرت میخوام که فارسی در این موضوع خوب نیست اصلا به امریکا تولد شدم و تولد شدم و انگلیسی خوب در است و غیر از او من از هرندن ویرجینیا گپ میزنم از پانتون جورج میسون یونیورسیتی در ویرجینیا فارغ شدم 1-2 هفته پیش و در آخر تابستان در امازون داخل میشم در بخش تکنیکال پروگرام منیجمنت. غیر از او بسیار خوش هستم که امروز اینجا هستم و from here on I'll speak in English. تشکر بسیار زیاد. همکار عزیز شما هنوز هم هستین یا نه فراز جان؟ با خیالم که همکار ما یک ذره بعضی اوقات فرار برقرار ترجیح میته. خب آله چون شما که هست هستین میتونین که سبرینا جان دکتر سبرینا جان البته در مین اسکرین شما ورده میتونین یا باید که همکار ما ای کار کنه؟ یما جان Yeah, I think if Sabrina talks, she should be on the main screen. سبرینا جان لطف کنین. سلام سبرینا جان دکتر سبرینا شما لطف کنین. Please give us a welcome to the program please and give us a good introduction about yourself please. Sure. My name is Sabrina Perino. I live in San Diego. Yama's Farsi is better than mine. I understood, but unfortunately, I'm still learning how to speak better, so that hopefully one day I can talk with you guys in Farsi. Yeah, you're doing great. That's okay. As long as you're giving us the information, that's very important. Okay, tell us about yourself. Sure, yeah. So I'm currently a pediatrician, and I work for Kaiser in San Diego. I did my medical training through UCSD, New York Medical College, and Loma Linda University. And currently with the Afghan American Community Organization, I'm the director of the Academic and Professional Development Committee. Nice. I'm proud of you. Naam Khuda. So you have, you're a pediatrician. How do you like being a pediatrician? Oh, I love it. It's a wonderful experience. Awesome. All right, Ibad John, Shema. سلام علیکم مریم جان خدا کنه خوب باشید. سلام
یک سلام و احترامات برای شما و برای تمام بیننده‌های تلویزیون آریانا که امروز کت ما هستن و ما را میبینن. خدا کنند شما هم خوب باشین. اسم من عبادالله عبادی است و ما فعلا در شهر دیل سیتی ویرجینیا هستیم. ما در امریکا تولد شدیم، در شهر ویرجینیا تولد شدیم و هنوز هم زندگی میکنیم. کل زندگی ما اینجا تیر شده. هم شکر اینجا خانه است بر ما. و ما فعلا از مکتب فارغ شدیم. ما در سال 2015 از جورج میسون یونیورسیتی مثل یما جان از اونجا فارغ شدیم و بخش درس ما در سیاست بین المللی بوده و فعلا در دولت امریکا کار میکنم برای کانگرس در Select Committee on the Climate Crisis در US House of Representatives فعلا کار میکنیم. یما جان اگر لطف کنی بر ما بگویی که به این مقبولی که صحبت میکنی داری درباره‌اش که چطور تانستی بدون از اینکه یک لهجه و یک اکسنت داشته باشی چطور تانستی با جان مقصدم ببخشید سوری خب یعنی چطور هنوز داری صحبت میکنیم و به این مقبولی داری بسیاری جوانا صحبت میکنن اما نام خدا بسیار زیاد بلکل داری مکمل و مقبول صحبت میکنی. زنده باشین. تشکر بسیار زیاد. راست خدا بگیم ترس پدر بود، ترس مادر بود، ترس فامیلی بود. جوان که بودیم هنوز خردتر که بودیم پدرم و فامیلی ما هیچ وقت اجازه نمیداد که در خانه انگلیسی صحبت کنیم. میگفتن وقتی که در مکتب میرین انگلیسی صحبت کنین، وقتی که در بیرون میرین انگلیسی صحبت کنین، مگرم که در خانه هستین باید دری صحبت کنین. که میگه حال سرمخوار میشی همیشه این کت خوار بیادر خود انگلیسی یگانه فایده داشتیم صحبت میکردیم، مگرم میگفتن وقتی که کلان شدین از ما تشکری میکنین که حق ندادیم به خانه انگلیسی گپ بزنیم و آدم گپش همیشه در مغز ما هست. همیشه گفته که از ما تشکری میکنیم و فعلا شکر میکنیم که ما را نمانیم انگلیسی صحبت کنیم. از خاطر چون حال یک ذره دری ما شکر خوب است و پرفکت خونه است خو یک ذره فوق العاده است. خوانده و نوشتن هم میتونی؟ بله؟ خوانده و نوشته هم میتونی یا نه؟ نوشته کردن و خوانده کردن ما ولق خوب نیستم، مگرم اگر وقت خدا بگیرم ما خوانده میتونم و نوشته کردن میتونم. واو ما چند دقیقه میگیره یک چیز رو بخونم و خوانده میتونم. باید کوشش کنم. بسیار با استعداد هستی، بسیار مقبول گپ میزنی و ای که گفتی که قار میشن نگفتی کار میشن، قاف گفته میتونی نمی معلوم میشه که نام خدا بسیار مثلا اولاد ما در این بسیار خوب صحبت میکنن اما قاف کاف میگن. بسیار بچه خورده کلا خوب است اما بسیاری جوانایی که مردم کوشش میکنن دیگه بهترین چیز است، خصوصا جوانای ما بسیار ضرور است. بسیار واقعا و پدر مادرتان راست گفته وقتی که اولادا بزرگ میشن گله میکنن میگن ما که خرد بودیم خود نمیفهمیدیم چرا به ما گوش میکردین، چرا سر ما را تشویق نکردین، حتی میگن چرا سر ما فشار نوردین. و ای که برای پدر مادرتان موفقیتشان تبریک میگم از ای که تانستن که شما را با زبان مکمل بزرگ بسازن و با این مقبولیت میتونین صحبت کنین. واقعا جای افتخار است. زنده باشین. میگم شما باز از گپتان بسیار خوش میشن. یعنی که نمیبینن برنامه را؟ نمیبینن بچهشان حالا در تلویزیون است؟ نه پدرم میبینه. خب مادر جانم که میمان در پایان دیگه یک ذره مصروف است. باز انشاءالله باز بعد از برنامه لایو باز بگوینشان که از آشپزی که مهم است که بچه جوان نازنین لایق خود ببینن. شوخی میکنه البته. خب حالا میپردازیم به سوالاتی که در مورد ارگانیزیشنتان داریم. عباد جان اگر شما بگوین که درباره ارگانیزیشن افغان امریکن کمیونیتی ارگانیزیشن معلومات بدین که چی است و شما چی کارایی میکنین؟ بسیار خوب. تشکر از سوال مهمتان مریم جان. ما اقدر زیاد کشال نمیگیرم جواب من میگم Afghan American Community Organization است. یک
یک ارگانیزیشن است که در 2020 اگر غلط نکنم شروع شده بود و فکرش درباره پیشرفتن اجتماع افغانای جوانان است در امریکا. بله. خصوصا از طریق درس، از طریق سیاست و اتفاق و اتحاد بین افغانای ما. و این ارگانیزیشن ما که بود اصلا در زیر افغان امریکن کانفرنس بود که در 2015 اولین کنفرانس در کالیفرنیا گرفته شده بود و این کنفرانس یک کنفرانس بود که افغانا از امریکا خصوصا شهر کالیفرنیا و شهرهای دیگه که زیادتر افغانا بودن یک جای شدن و گپ زدن درباره چی رقم میتونیم افغانای خود خصوصا که در پانتون هستن یا در فاکولته هستن یا نه از فاکولته فارغ شدن و کار میکنن چی رقم بتونیم اتفاق و اتحاد بینشان زیادتر کنیم و افغانای خود در جایای پیشرفت ببریم، در جایی که کارهای خوب کنن و کمیونیتی اجتماع افغانا را در امریکا پیشرفت کنیم. و هر سال نام خدا این کنفرانس که بود زیادتر شده میرفت و کلانتر شده میرفت تا که دیدیم نام خدا اقا افغانا در هر نگاه داریم. میبینیم نام خدا سابرینا جان یک دکتر است، یما جان حالا در آمازون کار میکنه، در تکنولوژی، خودم در دولت کار میکنم، افغانا داریم که در هالیوود کار میکنن که در هر کنج امریکا هستن و نام خدا بسیار پیشرفت هستن و بسیار در کارهای خود فوق‌العاده خوب هستن و یک ارگانیزیشن مجبور شدیم جور کنیم به نام Afghan American Community Organization که بتانیم این کارهای خود هنوز زیادتر پیشرفت کنیم و هنوز زیادتر کمک کرده بتانیم مردم خدا. و شکر نام خدا از ما فوکس Afghan American Community Organization در 3 چیز است. در Afghan American Conference و چه رقم می کنفرانس پلان کنیم و جور کنیم و تجلیل کنیم برای افغانای خود. دوم AA Connect که یک وبسایت است مثل لینکدین. اگر شما کت لینکدین بلدی دارین بله. یک جای هست که افغانای ما میتونن لاگین کنن از طریق کامپیوتر، رزومه خدا، کریکولم ویتای خدا، سی وی خدا اپلود کنن و کت افغانای کل امریکا گپ بزنن، صحبت کنن، نتورک بکنن که کار بیافن. اگر کسی میخواید در فاکولته طب بره و میتونن دیدن کدام افغانای ما در این فاکولته رفته یا در طب خوانده و میتونن کتشان به تماس شون و یک منتور منتی ریلیشنشیپ جور کنن و اونمو لینکدین است که همه افغانای ما میتونن یک اکانت جور کنن مفت. و سوم از طریق سکالرشپ است که بخیر امروز درباره از او صحبت میکنیم. بسیار خوب، بسیار تشکر از معلومات بسیار خوبتان. حالا دکتر سابرینا جان اگر شما لطف کنین بگوین که در Afghan American Community Organization Scholarship در مورد سکالرشپ معلومات بدین که چی است. سابرینا جان. Okay. Can you hear me now? Sure, yes. Okay. So our scholarship was started in 2018 in collaboration with very generous members of the community. We're providing support for vocational students, undergraduate students, and graduate students who are committed to improving our community and those who are engaged in aid work within the Afghan American community. Mm-hmm. Yeah, and I don't know if you know this, but since the scholarship was started, we've awarded over $150,000 in scholarship funding to 24 recipients. Mm-hmm. Yeah. One of the questions that we usually get asked is how do we have funding for it? Mm-hmm. And our funding comes from community donors. Mm-hmm. So, for example, this year, our most consistent and largest donor has been the Ishaq family. Mm-hmm. We
are hoping that, with future years, we will have more people who are interested in helping to invest into the future of our students. So if anyone who's watching is interested in helping to do any donation, it's tax deductible, and they can sign up through the website, aa-co.org. Okay, and how does AACO fund these scholarships, Sabrina Jan? It is purely by family The donors. two couples that don't. Yes, So correct. those are the only donors. Yes. Okay, all right, Yama John. Why is education important to you, and how do scholarships like these make a difference? Yeah, so I personally believe that education is a means to empowerment and different opportunities. For me, as an Afghan who grew up in America and has had parents who came from Afghanistan who sacrificed everything, including the education that they received to come here to build a life for me, it has really formed my early values in education. And honestly, education, whether it's through formal institutions like college or high school, or through personal initiatives like reading a book, it has allowed me to grow so much as an individual. It has introduced me to many new perspectives. It has introduced me to new people. It has introduced me with the various academic interests that I have now, and also the skills that I need to succeed in a professional environment. Aside from that, for the Afghan American community, I personally believe that education is a means to build generational success, particularly since we are the first or second generation of Afghans here who have the opportunity to pursue an education for success of our family down the line. In terms of scholarships, I was a personal recipient of the Afghan American scholarship funded through the Shock family, which I'm eternally grateful for. I received the award in 2019, and it was a complete shock. I remember at the Afghan American conference, it was announced, and they said my name, and I had no idea if it was a dream or not until I went on stage, and that moment was one of the most proudest accomplishments of my life, mainly because it was an opportunity where I knew that for the first time with this opportunity, the Afghan American community has a greater trajectory or future, particularly in the funding of education of students like myself. And this opportunity is the only kind in our community. And I'm really thankful for the Shock family for funding that scholarship and their consistent support, because it has allowed me to really focus purely on my academics and the communities that I want to be involved in, instead of taking out extra loans or working extra jobs or being a burden on my family. So these opportunities are ones that I definitely recommend if the viewers are watching. If you're a parent, have your child apply. If you're a young college student watching this program, apply yourself, because this is a life-changing scholarship and it's very unique. It's only available to our community, and it's an opportunity you don't want to miss out on. That's awesome. اگه انکار اجازه عزیز، باشه. اگر شما تلفنتان از اسپیکر بکشین، به خاطر که فکر من خراب میشه. تشکر. خب Yama John, then how did you qualify for the scholarship? That's awesome that you are a first-hand witness that you got the scholarship. What qualified you? What qualifications did you have that you became qualified to receive that scholarship? Yeah, so there are different qualifications, which I believe Sabrina can go into later in the interview. Okay. But the basic ones are like U.S. citizenship, being identified as Afghan American, and also being a college student or in some sort of vocational program. But aside from that, I think what qualified me is just being authentic in my essays. And I think it's really important that students who are seeking opportunities like this be as true to themselves and their identity as they can be when applying for the opportunity. And did it pay for your full 4 years of college, or? It did not, but it fortunately did help me pay for 2 semesters of my college. That's a out of pocket. lot. Nowadays, tuition is very high. That's awesome. Congratulations. Thank you. And I'm very proud of the young couple from Isaac family, that they're so generous that they are providing this opportunity for our Afghans who are pursuing education. That's awesome.
Alright, Sabrina جان اگر شما بگوین که who is eligible to apply for the scholarship? So Yama Even though explains a Yama little John bit- did say it, my question was more toward him in general, but you can still give me an overall overview of it, please. Yes. So for 2021, we're looking for someone who is either a U.S. citizen or a permanent resident with a green card, someone who identifies as Afghan American. So either you were born in Afghanistan, or one or both of your parents was born in Afghanistan, or you have a grandparent or great grandparent who was born in Afghanistan. We will be requesting proof of enrollment, but unofficial transcripts is acceptable. We will be expecting a resume, and we will have some essay questions that Yama was explaining will help us to better understand who you are as a person, so that what makes this scholarship unique is that the students who are competing are all Afghan American. So everyone will be sharing the story that is unique to them, knowing that those of us who are judging are also Afghan American. I think that makes this scholarship very unique as the only one in the U.S. that exists this way. That's awesome. So And if I may add a little bit in that, if that's okay, Ma'am John. Please. In a می scholarship یک opportunity است که بسیار مهم است، از خاطر من که درس میخواندم من در پانتون بودم از سال 2011 تا 2015 و من میدیدم که دوستایم که اسپانیش بودن یا دوستایم که سیاه بودن یا از یک مملکت دیگه بودن، نامخدا کمیونیتی از یا اقدر اتفاق داشتن که scholarship opportunities داشتن، خصوصا بر ازوا. و ما باور که میگفتم یک روز اگر من بتانم کمک کرده میخوایم یک scholarship جور کنم که برای خود افغانای ما باشه که بتانن افغانای ما را کمک کنه در درس. از شما میفهمین قیمت پانتون و قیمت فاکولته نام خدا چقدر زیاد شده در امریکا در این سالا و نام خدا فامیلی اشاق بسیار کمک کردن و چندین فامیلی های دیگه هم پیسه جمع کردن و پیسه دادن خصوصا برای افغانا که بتانن پیسه درس خود بتن. یعنی یک سکالرشپ است که خصوصا برای افغان است و یک افغان کی است؟ یک افغان یک کس است که در افغانستان تولد شده یا یک کسی که پدر یا مادرش در افغانستان تولد شده یا پدرکلان و مادرکلانشان در افغانستان تولد شده. چون حالا بسیار کمیونیتی ممبرز داریم که نیم افغان هستن یا نیم امریکایی یا نیم افغان نیم روس، نیم افغان نیم اروپایی و این سکالرشپ برای وام واز هستند که وام چون افغان گفته میشن و این بسیار یک اپورتونیتی است که بسیار مهم است و بسیار ما خوش میشیم که افغانای ما بتونن در این اپورتونیتی اپلای کنن. و سر از هم تنها میخوایم بگویم که اینمی اسکالرشپ تنها برای شاگردای امریکاست که خصوصا در امریکا فعلا درس میخوانن و در امریکا مکتب میرن و یا US citizen هستن یا یک permanent resident که یک گرین کارت و انشالله یک روز میرسه که میتونیم این اسکالرشپ واز کنیم برای شاگردای اروپایی یا شاگردای دیگه مملکت ها. مگم برای فعلا انشالله برای شاگردای امریکایی هستن که افغان هستن و ما بسیار خوش میشیم و که ببینیم مردمای افغان شاگردای افغان بتانن اپلای کرده برای این اسکالرشپ. بسیار زیاد تشکر عباد جان. در هر قسمت دیگه که ما از سبرینا جان یا یما جان سوال میکردم پلیز جمپن خودت میتونی، به خاطر که من کوشش میکنم که یگان نوت نوشته کنم اما چون خودت بک‌گراند میفهمی خودت هیچ آزادانه اما تو که آل آمدی و دری گفتی بسیار ما خوشحال میشم برای که هموطنای ما از این استفاده خوبتر کرده بتانن. بسیار زیاد تشکر. و البته ای از فامیلی ساق که فعلا به تنها به جوانای ما که به داخل امریکا هستن
چقدر تعداد زیاد است و بسیار یعنی یک سخاوت است که خداوند برشان قدرت بده که در برای دیگرها هم کمک کنه، چون دلشان دارن، سخاوتش دارن. ولی امی خودش تعداد افغانای ما، تعداد جوانای ما که واجب شرایط هستن که برن با یک یونیورسیتی درس بخوانن بسیار زیاد است امریکا، و ای که هم از اونا را اینا برشان امی زمینه را مساعد می سازه فوق العاده است. و واقعا که خداوند برشان خیر و برکت نصیب کنه، خداوند برشان زیادتر قدرت بده، قدرت مالی که چون امی نیت خوب دارن که اینا میتونن از یک استفاده خوب میکنن و برای از یک راه بسیار خوبه و امتنای خود کمک میکنن. خب عباد جان، قسمی که پیشتر سابرینا جان گفتن ووکیشنال سکول هم برای مکاتب مسلکی هم، یعنی میتونن که جوانا به اسکالرشپ اپلای کنن از طریق اسکالرشپ؟ بله، حالا این اسکالرشپ تنها برای شاگردای پانتون یا فاکولته نیست یا یونیورسیتی، این برای شاگردان هستن که در کارهای ترید هم البته میرن. بر مثال اگر کس در مکتب میره برای پلامینگ یا برای HVAC یا برای انجینیری موتوری یا اوت چیزا که یک فاکولته 4 ساله نیست، یا همچنان میتونن اپلای کنن و ما خوش میشیم اپلای کنن. And Sabrina, if you have any other information that you'd like to add on or you'd like for me to emphasize, please do let me know. Sabrina John, okay, when and where can they apply? And also what Abad John said, if you want to add more to it, باز Abad John خودت میتونی صحبتایی که سابرینا جان کرد دوباره در موردش در فارسی صحبت کنی، خوش میشم. Sabrina John, when and where can they apply? So our applications for scholarships will be open starting tomorrow. And the place that you can go to apply is on our website, aa-co.org. The applications will be, oh yeah, go ahead. aa-co.org? Correct. Okay. And the applications will be open until June 30. This Wednesday, we're going to be hosting a writing workshop. So for anyone who is interested in applying and maybe has questions about how to make their essay answers sound, more professional, experienced, if anyone has questions about how to improve their essay answers, on Wednesday, we're going to be hosting a Zoom workshop for people who may have questions about how to have a stronger application. Okay, so what in particular are you looking for in an applicant? Yeah, so we wish that we could give funding to every Afghan American student. I hope one day, inshallah, that we could do that. For this year, what we're hoping to achieve is that we want to provide financial support to inspiring Afghan American students who demonstrate exceptional commitment, creativity, and or innovation in empowering our Afghan American community. So is this regardless of their financial situation? Yes, so if you know that you would not be able to complete your schooling this year because you need funding, we encourage you to apply. Especially if you're unsure, please reach out to us and we can help guide you about, the application process. If you're unsure about if you're eligible or if you think that you are not eligible, please reach out to us anyway so that we can give you additional information to help you. Because like I said, our goal is we want to help provide support to as many students as we can. And this is our way of trying to do that. Awesome. خب عباد جان، خودت اگر باز لطف کنی یک ذره باز معلومات بدید. Of course.
سبرینا میخواست امت بگه که ارگانیزیشن ما برای یک چیز است. این نمیسته برای خدمت افغانای عزیز ما و اینمی سکالرشپ که است و ما خوش میشیم که افغانا اپلای کنن، شاگردای افغانا که درس میخواین یا میخواین در فاکولته یا در پانتون یا یک ترید سکول یا وکیشنال سکول درس بخونن اپلای کنن، خصوصا اگر یک پیسه و فاینانشال اید کار داشته باشن و نمیتونن درس خود تمام کنن از اگر در سختی پیسه دارن. و دوم هر کس که میخواد که درس خود که تعلیم خود برای افغانای امریکا و افغانای دنیا خدمت کنن برای این سکالرشپ اپلای کنن. از خاطر این سکالرشپ از ماست از طرف خودشان، یعنی این بعض افغانا جور شده برای افغانا و سکالرشپ که است یک ذره سوالا داره که درباره اپلیکنت یاد بگیریم، معلومات یاد بگیریم و اگر یک ذره شاگردای ما کمک کار دارن که essay questions یا اترا اینمی چهارشنبه بخیر یک پروگرام داریم که کت خود ما و یک رایتر کسی که نوشته میکنه و در نوشته زیاد تجربه داره گپ میزنیم که چی رقم اینمی سوالا را جواب بدیم در اسی که اپلیکیشن اسکالرشپشان بسیار فوق‌العاده باشه و انشالله بتانن می اسکالرشپ بگیرن و اوارد شون و اونمو اینمی چهارشنبه است و تمام معلومات و تمام دیتیلز در وبسایت ماست در aa-co.org. بازم aa-co.org که یعنی Afghan American Community Organization aac-co.org میتونن معلومات ببینن و دوم در اینستاگرام هستیم، در فیسبوک هستیم، در تویتر هم هستیم. در اینستاگرام میفهم افغانای منم خدا بسیار اینستاگرام خوش دارن، در Afghan American Community Org در اینستاگرام هستیم و در اینستاگرام ما تمام معلومات، تمام فلایرز، تمام سوالات جواب داده شدن و اگر درباره اسکالرشپ یا درباره همه چیز یک سوال دیگه داشتین لطفاً ما را ایمیل کنین یا در وبسایت ما برین یا در سوشال میدیا ما برین که بتانیم سوالاتان جواب داده بتانیم. عباد جان معذرت میخوایم که همکار ما بخیرم نامتان اشتباه تکست کرده EBAD یک دی فراموش کردین. اگر اضافه کنین که عباد الله جان است، ما خواستیم که شورت کوتاه نشته کنیم. عباد جان EBAD بالکل صحیح است. نمیخوایم که خدای نخواسته نه هیچ رای نزنین. اسم ما عباد الله ایبادی است و تمام فامیلی و دوستا از محبت عباد میگن. بله دیش یادشان رفته عبا نشته کردن، از اون خاطر فکر کردم که اشتباه نشه، معذرت میخوایم. خب امیاله یک دوست عزیز از مسنجر سوال کردن که سوال از این قرار است که میگن اینا شاید که به خاطر که دیدن که برای ففسا وقتی که برای فاینانشل اید جوانا اپلای میکنن تشکر باید که یک انکم پدر مادر یک جا از certain amount است، فکر میکنم 80,000 است، چقدر است یا 180,000 است، از او که باید کم باشه که اونا برای ففسا کوالیفای شون برای فاینانشل اید. ایناله اگر یک کسی برای از او فاینانشلی کوالیفای نمیشه میشه که برای این سکالرشپ یعنی کوالیفای شوه اگر اپلای کنن یا ای که انکم پدر مادر کدام رول یا نقش داره برای از این سکالرشپ؟ سوال مفهمیدین؟ بله بفرمایید. سوال من این بود که یما جان شما سوال جواب میتین. Go ahead. Yeah, I would say if you're in a situation where for whatever reason you didn't apply to FAFSA or didn't qualify, take a moment to reflect to see if you really
are in dire need for this financial resource, and use the essay as an opportunity to explain your current circumstances, because when you apply to FAFSA, or if you didn't apply to FAFSA, things have changed, especially with COVID and everything going on. Aside from that, you can provide supporting documents like your school's tuition statement or how much school will cost for that year. You can provide your parents' incomes. You don't necessarily have to apply for FAFSA. You can still provide that information through our application process. Okay. But if Sabrina or Edward have anything to add, they can add. اوکی تشکر یما جان از که لطف کردین. از سبرینا جان و عباد جان شما در قسمت کدام گفتنی دارین یا It's good. اوکی خب این حالا چون سوالا آیا کدام گفتنی دیگه در مورد اسکالرشپ بسیار سخاوتمندانه و جنرس فامیلی ایساق کدام صحبت دیگه مانده که من شما سوال نکرده باشم دوین Is there anything I have not asked you? If there's anything else that you would like to add, we do have time. Please go ahead. میتونین که درباره خود ارگانیزیشن تان Afghan American Community Organization اگر کدام معلومات دیگه که ما بر ما ندادین هنوز یعنی به فکرتان میآید که پرسان ما سوال نکردیم و یا درباره اسکالرشپ اگر ما پیش شما کدام سوال نکرده باشم میخواین در موردش صحبت کنین دارین چیزه؟ I guess من یک چیز کوتاه میگم اگر شما میتونین و دل دارین که دونیت کنین برای اسکالرشپ فند ما بسیار خوش میشیم و خصوصا اساطیر ما یک ارگانیزیشن هستیم که کلگی که در اینجا کار میکنه به حساب والنتیر هسته هیچ کس پیسه نمیگیره از کار کلگی از دل جان کار میکنه برای کمیونیتی افغانای ما و میخوایم یک نماینده کمیونیتی افغانای ما باشیم هر کدام ما از شهرهای مختلف هستیم از یک سون امریکا نیستیم و میفهمیم که در اجتماع ما در از هر نگاه یک فضا هست و ما میخوایم کمک کنیم که اون فضا انشاءالله خوبتر شود و خصوصا از طریق اسکالرشپ و اگر کسی میخواید دونیت کنه و یا اگر کسی میخواید پیسه بده یا یک ایدیا دارین برای پروگرام های دیگه یا اسکالرشپ های دیگه لطفاً ما را مسیج کنین که ما گپ بزنین ما را ایمیل کنین یا در سوشال میدیا ما را مسیج کنین اگر هر سوال داشتین یا ایدیا داشتین ما خوش میشیم که صحبت هایتان بشنویم. And I'll just repeat it in English. Sure. You know, if you find it in your heart that you want to give and you want to donate to our scholarship opportunities so that way inshallah we can have more to give to our community members, please feel free to reach out to us. And secondly, if there's any programmatic ideas that you all have, or is there any other initiatives that you want to see from the Afghan American Community Organization that you don't see in your communities, please do reach out to us with your ideas. We'd be more than happy to listen, to help, and because at the end of the day, our organization is about a supportive, empowered, and engaged Afghan American community, and that's what we want to see. بسیار عالی. خب عباد جان اگر کسی بخواه که کمک کنه آیا کمکشان با می اسکالرشپی که ایساق فامیلی ایساق چی کردن با می اسکالرشپ اینا دونیت میکنن و یا ای که شما کدام اکانت دیگه دارین و کجا اینا دونیت میکنن از aa-co.org میرن کدام برای دونیشن کدام جای است چطور میتونن که دونیت کنن؟ Of course. So ما تنها یک scholarship fund داریم و شکرانه فامیلی ایشاق نام خدا بسیار زیاد پول دادن در تاریخ و همیشه میتن و ما بسیار از ایشان خوش هستیم و از ایشان تشکری میکنیم و چندین نفر دیگه هستند که میخواین انانیمس باشن که پیسام دادن و ما تنها یک فند داریم و همیشه پرسان میکنیم مردم که اگر میتونن داده بتونن
و خوش میشیم از خاطر این چی است؟ یک اینوستمنت است در کمیونیتی خود ما که انشالله افغانا داشته باشیم که بتانن دکترای خوب شوند، انجینیرای خوب شوند، کانگرسمن ها شوند، رپرزنتیو ها شوند یا اکتورای خوب شوند و میخوایم افغانای ما در تمام جایا ببینیم خصوصا در امریکا و میفهمیم از طریق فاکولته درس بسیار یک چیز مهم است. یعنی اکثریت افغانای ما پدرشان، مادرشان و بزرگایشان از افغانستان فرار کردن آمدن در امریکا که بتانن اشتکایشان یک زندگی خوب داشته باشند و در امریکا درس بسیار مهم است که یک چیز است که آدم پیش میبره و ما میخوایم انشاءالله درس آسان بسازیم برای شاگردا و برای افغانا که بتانن خود پیشرفت کنن و وقتی که یک افغان پیش میره فامیلیش پیش میره، کمیونیتیش پیش میره و تمام افغانای ما پیش میرن و بازم اگر میخواین یک گپ بزنن که ما درباره اسکالرشپ یا سوال یا داشته باشن یا میخواین پیسه بتن یا کدام ایده که ما همشریک کنن لطفاً ما را ایمیل کنن در AP Development بازم AP Development یعنی Academic and Professional Development AP Development at aa-co.org. AP is Paul, right? Yes, A as in apple, P as in Paul, development at aa-co.org. خب دوست عزیز اگر میخواستین ایمیل کنین AP development at aa-co.org و اینال I'm sure متقن هستم که اگر یک کس بخواه که از خود مثلا میشه که یک هموطن ما پول زیاد داشته باشه و یا دل بسیار خوب مثل فامیلی ساق داشته باشه و اینا از خود یک اسکالرشپ دیگه به نام خود ایجاد کنن میتونن کردن؟ I'm sure you can, right? Absolutely و absolutely میتونن و این یک چیز است که انشالله میتونیم زیادتر درباره‌اش صحبت کنیم در آینده خصوصا از طریق ایمیل یا تو هر کس که کدام ایده داره یا میخواد البته یک اسکالرشپ خود جور کنه یا البته میخواد یک کار کنه بر خدمت افغانا میتونن و اگر یک کار است که ما خود ما کتش کمک کرده نمیتونیم انشالله میتونیم کتشان افغانای دیگر یا مردم دیگر به تماس کنیم کتشان که بتونن ایده‌ایشان بخیر تجدید کنن. بسیار خوب و چقدر خوب است حتی هموطنان ما میتونن که پول زکات خود که وطن به خاطر که یک کمک جاری است پول زکاتتان برای اسکالرشپ کمک کنین یا قسمتش اقلا برای که بسیار یک کمک بسیار خوبه است و البته یک کمک هاییست که تکس دیدکتبل هم است و هم خرما هم ثواب بسیار برای یک راه بسیار خوبه است که کمک کنیم حتی میتونیم که با بسیار مقدار کم حتی هر کدام ما اگر سالانه $50 بدیم قطره قطره دریا میشه چقدر یعنی پول زیاد جمع‌آوری میشه و اندازه اسکالرشپ چقدر میتونه بلند بره. بفرمایین دکتر سبرینا جان شما چیز گفتنی دارین؟ Sabrina John, do you have anything to say? Oh, yeah, sorry. Yeah, I just wanted to thank you, Mariam John, for hosting us today, giving us the space to share this opportunity with all of your viewers. My pleasure. We hope that, you know, whoever is interested tries. You know, if you don't try to apply, then you know, I really hope that you consider applying. If you're not sure, please reach out to us. But otherwise, I wish everyone luck and yeah, thank you very, very much for having us. My pleasure. Thank you all for being here. بسیار جوانای قابل افتخار هستین. بسیار خوشحال هستم که شما برای کمیونیتی تان، برای افغانای خودتان خدمت میکنین. یک کار بسیار زیاد
یک کار فوق العاده عالی است، یک کمک بسیار خوب است که شما برای جوانا میکنین. حتما فکر میکنم که برای کالج اپلیکیشن در جنرال نگفتین که کسایی که کمک کار داشته باشه میتونین، چون می وقت خوب است که کسایی که سینیر های سکول هستن، یعنی اگر امروز شما یک کمک از شما بگیره کمک میکنین شانه. بله Absolutely. مطمئن و بازم میخوایم تکرار کنم که بخیر scholarship سبا آواز میشه و تا آخر جون میگذره، تا 3 جون. So the scholarship will open up tomorrow and it will last until the 30th of June. و اینمی چهارشنبه یک writers workshop داریم، یعنی یک workshop this Wednesday که درباره scholarship زیادتر معلومات میتیم و کمک میکنیم مردم که چی رقم سوالای scholarship جواب بدن که انشالله scholarshipشان accept شوه و پیسه را بتونن بگیرن برای فاکولته. So this Wednesday we'll have a writers workshop on how to best answer the scholarship so that hopefully your application will be awarded, accepted, and you'll be awarded the money that then you can use in turn for your education. So Lutfan, join us for that. Please join us for that. We're looking forward to seeing you. And this is an opportunity, like Sabrina and Yamal John said, you don't want to miss out on it. It's money for the Afghan American community. پیساست که پیساست برای خود ما و خوش میشیم که افغانای ما بتونن اپلای کنن و خوش میشیم که افغانای ما بتونن پیسه بگیرن برای درس خود و برای آینده خود. بسیار تشکر عباد جان، یما جان و سبینه جان از وقتتان که در این روز یک شنبه آمدین برزدیک مصدر خدمت برای جوانا، برای هموطنایتان باشین، برای تعلیم و تربیه باشین و از فامیل ایساق هم از زوج جوان ممنون و سپاسگزارشان هستیم از اینکه لطف کردن و سخاوت کردن در چند سال است که یک اسکالرشپ بسیار خوبی را به دسترس هموطنان ما که شایسته دریافتش هستند قرار دادن. فراز جان اگر باز هم کلیپ بدون ساوند نشان بدین خوش میشیم که برای هموطنان ما باز هم ببینن. دوستای عزیز، قسمی که میمانای ما گفتن، البته روز چهارشنبه اینا گفتن که یک زوم میتینگ دارن که برای کمکتان میکنه برای اپلیکیشن و ددلاین اپلیکیشن از 3 جون ساعت 11:59 شب وقت پاسیفیک استاندارد تایم که وقت کالیفرنیا است. دیگه حتما اپلای کنین، حتما در روز چهارشنبه امرشان یک جای شوین که راهنماییتان کنه که چطور میتونین کمک کنین. و همچنان از شما جوان عزیز هم خواهش میکنم، یکی از البته یما جان گفتن که نه فارغ تحصیل شدن که بازم برشان تبریک میگم، موفقیتشان آرزو دارم. و هر جوانای دیگه که شما هم اگر میفهمین که امسال از minimum requirement as a bachelor degree داشته باشن، معلومات خود به ما بفرستن، امرای عکس گریجویشن. دوستای عزیز همتون که برنامه را میبینین، شما هم از شما تقاضای من است که فامیل، دوستا و عزیزان، هر کسی که از یونیورسیتی فارغ التحصیل شدن امو حداقل باید بچلر دیگری داشته باشن، ماستری، پی اچ دی، graduate from medical school، higher education degree که اگر داشته باشن لطفاً با ما به تماس شوین. یک عکس فارغ التحصیلی، معلومات که از کجا درجه علمی خود به دست آوردن، به کدام تاریخ و پلان آیندهشان چی است که بعد از او چی میخواین که امرای از این دیگری که دارن، آیا میخواین زیادتر پیش برن و آیا چی پلان های دارن، به خاطر که از تجربه این جوانای عزیز ما دیگرها هم میتونن استفاده خوب کنن و هم یک ماهی خرسندی و خوشی و افتخار همه وطنای ماست وقتی که میبینن که ما در خارج از وطن وقت خود ضایع نکردیم، جوانای ما تحصیل کردن، به یک جای رسیدن. برای همگی
یک قوت قلب و انرژی مثبت میبخشه و خواهش میکنم که به ما حتما ایمیل کنین و ایمیل ما است mayarsalah@gmail.com و همچنان میتونین که از طریق فیسبوک و ما امروز با یا فردا انشالله که یک پست هم در این مورد میکنم، لطفاً که کسایی که میشناسین فارغ التحصیل شدن اونا را تگ کنین. و با تشکر مجدد از میمونای خوب و عزیز خود، از دکتر سبرینا جان، از یما جان و از ایوا جان عزیز و از دونرای بسیار خوب و سخاوتمند و مهربان خود از فامیلی ایساق. What were their first names? I apologize. I probably said their first name. از نام دونرای ما اگر لطف کنین اسمشان چی است؟ first nameشان؟ بهان احمد مسیح اشاق و سمیه اشاق. از سمیه جان و مسیح جان ایساق بسیار زیاد تشکر که این سخاوت کردن و دگرای بسیار خوب اینا کمک میکنن، واقعا که قابل قدردانی است. این سخاوتشان این یک کمک بسیار خوبشان برای هموطنای ما. خب با تشکر بله اینجا میخواستم ببخشید کپتان قطع کردم که شما یک تشکری کنم که بر ما اینمی جای دادین که درباره اسکالرشپ صحبت کنیم، درباره افغان امریکن کمیونیتی ارگانیزیشن صحبت کنیم. یک جهان سپاس از شما برای این پروگرام که همیشه برنامه را پیش میبرین و جوانا را همیشه تشویق میکنین در درس، در کارهای خوب و همیشه موفق باشین. شما خیر ببینید. تشکر با جرگل، با کمال افتخار. این برنامه ما یک برنامه تعلیمی است، برای است برای شما جواناست. هر وقتی که شما خواسته باشین بیاین و در مورد کارها و فعالیت‌هایتون صحبت کنین، در مورد رشته‌های تعلیمیتون صحبت کنین، برنامه خودتان است. امر ما به تماس شوین و سر چشم خب ما شما را برنامه را در اختیارتان قرار میدم. بر من بسیار جای افتخار است که جوانای خوبی را مثل شما داشته باشیم. تشکر از قدردانیتان. خب دوستان عزیز، این بود برنامه امروز ما. لطفاً اگر علاقمند اپلای به اسکالرشپ باشین، aa-co.org وبسایتشان است و ایمیلشان است apdevelopment@aa-co.org. حتما با تماس شوین. میتونین بر ما هم ایمیل کنین اگر نتونستین یادداشت کنین. ما انشالله که معلومات به اختیارتان میگذارم و با تشکر مجدد باز همه برنامه امروز به اینجا به پایان میرسانیم. تا هفته آینده خداوند یار و مددگارتان. خداحافظ. توانا بود ارکی دانا بود، ز دانش دل پیر برنا بود.